زن لبخندی زد و گفت پس وقتی از اینجا مرخص شدی به هم زنگ بزن تا با هم بریم یه سری به برادرم بزنیم. اگه کمک از دستش ساخته باشه مطمئن باش دریغ نمیکنه. با لبخند ازش تشکر کردم و اونم بعد از کلی سفارش دست پسرش رو گرفت و رفت. حدوداً 2 ساعتی معطل شدم تا پرستار دوباره وارد اتاق شد و با لبخند گفت مبارک خانم، درست حد زدی. بارداری عزیزم. لرزی کل وجودم رو گرفت. انگار تازه فهمیده بودم من یه زن تنهام با یه سجل سفید. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. با بچه‌ای که پدرش حتی از وجودش خبر نداره و سرنوشتی که نمیدونه چه بازیایی براش داره. اشک تو چشمام حلقه زد. کم کم به جای شوق و هیجان ترس کل وجودمو گرفته بود. انگار تازه چشمم باز شده بود و حقایقو میدیدم. از بیمارستان که بیرون زدم هنوز گیج و منگ بودم. باردار بودم. یه بچه تو شکمم بود. با حساب خودم تقریباً 2 ماهه بودم. داشتم با خودم حساب میکردم بچم احتمالاً خرداد یا اردیبهشت به دنیا میومد. بچه من و حمید رضایی که نمون، که منو پس زد و رفت دنبال زندگی خودش. گوشه‌ای روی سکوی مغازه‌ای نشستم و زدم زیر گریه. چطور میتونستم از پس یه بچه بی پدر بر بیام؟ نیم ساعتی اونجا نشستم و بعد با اعتراض صاحب مغازه از جا بلند شدم و پرسون به سمت خونه رفتم. توی راه 1000 جور فکر زد به سرم. لحظه‌ای با خودم میگفتم برمیگردم و میرم خونه حمیدرضا و بهش میگم داره پدر میشه. بهش میگم اگه پریشهر حامل است منم حاملم. با خودم میگفتم منم سهم دارم از زندگیش، بچم هم سهم داره از پدرش. بعد با فکر کردم به پریشهر و حرفای برادر شرورش و از همه بدتر با فکر کردم به رفتار حمیدرضا پشیمون میشدم و میگفتم اصلا میرم بچه رو سقط میکنم. منی که هنوز تکلیفم با خودم و زندگیم روشن نیست. با یه سجل سفید توی شهر بیدر و پیکر چطور میتونم از پس بزرگ کردن یه بچه بر بیام؟ چطور براش سجل بگیرم؟ چطور بفرستمش مدرسه؟ ولی بلافاصله پشیمون شدم. من نمیتونستم یادگار عشقمو بکشم. درسته حمیدرضا منو تنها گذاشت، اما من که به خودم نمیتونستم دروغ بگم. من هنوزم وقتی به اعماق قلبم رجوع میکردم دوستش داشتم. هنوزم روزا و شبا رو با فکر کردم به اون 1 سال میگذروندم و هنوز گاهی امید داشتم شاید یه روزی یه جایی شده از دور فقط یه نگاه بتونم ببینمش. وارد خونه که شدم چشمم به افسر خانم افتاد که وسط حیاط مشغول شستن یه گلیم بود. با دیدن من اخم میکرد. وا دختر، چه رنگ به صورت نداری؟ دستت چرا بسته است؟ بعدم بدون اینکه وایسه تا جوابی از من بشنوه با صدای بلند ستاره رو صدا زد. وقتی گفت رنگ به صورت نداری انگار تازه یادم اومد با اون حالم مسیر زیادی رو پیاده اومدم. دستمو به دیوار گرفتم و همونجا رو زمین نشستم. ستاره هل زده بهم نزدیک شد. فریما، خدا مرگم بده، چت شده؟ چه اتفاقی واسط افتاده؟ سری تکون دادم. طوری نیست ستاره، نترس. فقط لطفاً یه لیوان آب واسم بیار. آب رو که به دستم داد یه نفس سر کشیدم و آهسته جوری که افسر خانم نشنوه زمزمه کردم. حاملم ستاره. ستاره با چشمای گرد شده نگام کرد. چی گفتی؟ حامله ای؟ فشاری به دستش آوردم و اشاره‌ای به افسر خانم کردم که با دقت داشت نگامون میکرد. آروم، میخوای همه رو خبردار کنی ستاره؟ یادت نرفته که به همه گفتی من خواهرتم و مجردم. ستاره هر زده زیر بازومو گرفت. پاشو آبجی، بریم استراحت کن. از بس سر به هوایی اینجوری میخوری زمین دیگه. اینو گفت و منو به سمت اتاق کشوند. در اتاقو که بس منو کشوند تهش و گفت درست حرف بزن ببینم چی میگی. واقعا حامله‌ای دختر؟ سری به نشونه مثبت تکون دادم و ماجرای اون روزو کامل براش تعریف کردم. ستاره همون جور که دستاشو به هم میمالید گفت چرا زودتر حواست به ماهیانت نبود دختر؟ شونه‌ای بالا انداختم. مگه چیزی تغییر میکرد؟ چی کار میتونستم بکنم؟ مثلا میتونستم با این بچه حمیدرضا رو برگردونم؟ اصلا برمیگشت. اصل ماجرا که تغییری نمیکرد ستاره. به هر حال اون یه مرد زندار بود که از ظاهر امرم مشخص بود زنشو خیلی دوست داره. واسه همینم رفت و پشت سرشو نگاه نکرد. ستاره گیج رو زمین نشست. خدایا، حالا میخوای چی کار کنی فریما؟ میخوای برگردی پیش حمیدرضا؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم معلومه که نه. چرا همچین فکری کردی؟ خب پس با یه بچه و سجلی که سفیده میخوای چی کار کنی؟ آهی کشیدم و سمسمه کردم.
راهی جز سختش ندارم. ستاره خیز برداشت سمتم. چی کار میکنی؟ سخت؟ میفهمی چی میگی؟ همونطور که ستاره داشت صحبت میکرد احساس کردم سایه از کنار پنجره رد شد. واسه همینم صدامو یواشتر کردم و به حرص گفتم میگی چی کار کنم؟ خود شرایط منو میبینی. بدون شوهر با یه سجل سفید. چطور به اهل این خونه جواب پس بدم؟ هان، بگم این بچه رو از کجا آوردم وقتی بهشون گفتیم مجردم؟ ستاره از جاش بلند شد و همونطور که کلافه طول و عرض اتاقو طی می‌کرد گفت از اینجا میریم جایی که بتونی با خیال راحت بچه‌تو به دنیا بیاری. اما نمیذارم سختش کنی. میدونی چقدر آدم، یکیش خود من، حسرت بچه دار شدن رو داشتیم. بعد تو به همین راحتی از سخت حرف میزنی؟ خدا قهرش میگیره فریمو. با حالی خراب گفتم چرا قهرش بگیره؟ شرایط منو مگه نمیبینی؟ اصلا با کدوم پول بریم یه خونه دیگه؟ پولی برامون نمونده. همین الانم اگه تا آخر ماه کارگیر یکیمون نیاد دیگه پولی واسه خرید و خورد و خوراکم نداریم. ستاره ذوق زده گفت میرم سر کار. فردا تو بمون خونه مراقب احمد باش. من برم محله‌های بالا شهر ببینم کسی نیاز به خدمه نداره. آهی کشیدم و خسته از بحث کردم با ستاره از اتاق زدم بیرون. آخه هوای اتاق واسم خفه کننده بود. دورایای زندگی من انگار تمومی نداشت. اگه بچه رو سقم می‌کردم عمری باید با عذاب وجدانش می‌جنگیدم. و اگه نگهش می‌داشتم نمیدونستم چطور باید بزرگش کنم و از پس مشکلاتش بر بیام. رفتم سمت مطبخ و سر خودم رو با آشپزی گرم کرده بودم و غرق افکارم بودم که با صدای افسر خانم از جا پریدم و ترسیده به سمتش برگشتم. خوبی فریما؟ به سختی آب دهنم رو قورت دادم. بله خوبم. حواسم نبود زمین خوردم. طوری نیست. افسر خانم سر تا پامو با دقت از نظر گذروند و با فاصله ازم ایستاد. گفته بودی مجردی، درسته؟ ترس کل وجودمو گرفت. حدس می‌زدم صدامو وقتی داشتم با ستاره حرف می‌زدم شنیده باشه. نمیدونستم در جوابش چی بگم. واسه همینم سکوت کردم. سکوتم که کمی طولانی شد. افسر خانم گفت چند وقتته؟ میدونی از کیه؟ با بهت نگاش کردم. از این همه صراحت و رک بودنش جا خورده بودم. اما به سختی لب زدم. یعنی چی؟ معلومه که میدونم از کیه. این چه حرفیه میزنید؟ پوزخندی نشون رو لبش. گفته بودی مجردی که. یهو بچه از کجا اومد؟ پاهم سوز شد و بی‌حال رو زمین نشستم. از فکری که افسر خانم در موردم میکرد داشت حالم بد میشد. با صدای گرفته و بغضی که داشت خفم میکرد نالیدم. من اهل دروغ گفتن نیستم خانم. روز اول اگه ستاره نمیگفت من مجردم همون اولش راستشو بهتون میگفتم. بعدم هرچی که تو این 1-2 سال بهم گذشته بود و مو به مو از آتیش زدنم تا جریان حمیدرضا رو واسش تعریف کردم. افسر خانم غرق افکار خودش شده بود و احساس میکردم اصلا حرفامو نمیشنوه. اما بعد از سکوتی کوتاه با تلخی گفت من پسر جوون دارم. روز اولیم که اومدین به دلم نبود اتاقو به 2 زن تنها و یه بچه اجاره بدم. اما آقا مراد قولش داده بود و نمیشد کاریش کرد. با این وضعیتی که ازش حرف میزنی دیگه جایی تو این خونه ندارید. بهتره زودتر جلو پلاستون رو جمع کنید و از اینجا برید. ناراحت نشو. اما دلم نمیخواد یه زن مطلقه دور و بر زندگی پسرم باشه. اینو گفت و منو مات و مبهوت تنها گذاشت و رفت. با رفتنش بغضم شکست و زدم زیر گریه و تو دلم گفتم ببین چی به روزم آوردی حمیدرضا. ببین منو به کجا کشوندی که به جای اینکه الان تو خونه آقام باشم باید آواره شهر غریب و خونه های مردم باشم. نیم ساعتی همونجا نشستم و بعد زیر غذایی که ته گرفته بود و خاموش کردم و رفتم تو اتاق. ستاره با دیدنم گفت چت شده باز تو؟ لب گزیدم و آهسته جریانو واسش گفتم. ستاره هرسی شد. غلط کرده. مگه شهر هرته؟ من قرارداد بستم باهاشون. تا 2 سال هیچ کسی نمیتونه ما رو از این خونه بلند کنه. بی‌حوصله گفتم من خستم ستاره. غذا هم نمیخورم. میخوام یکم دراز بکشم بخوابم. شاید از این دنیای لعنتی رها بشم. ستاره احمدو بغل کرد و از اتاق بیرون رفت. منم بی توجه به سر و صدای بحثش با افسر خانم چشمامو بستم و سعی کردم بخوابم. تو اتاق دراز کشیده بودم و تازه چشمام گرم شده بود که یهو در اتاق باز شد. با وحشت برگشتم و نگاهی به سمت در انداختم. یه مرد قد بلند وارد اتاقمون شده بود. نوری که از پشت وارد اتاق شده بود باعث میشد چهره یه مرد رو نبینم. کمی که بهم نزدیک شد تازه تونستم چهرهشو ببینم. حمیدرضا بود. با تعجب و حیرت نگاش کردم. بهم نزدیک شد و کنارم زانو زد. به سختی زبونمو تو دهنم چرخوندم و گفتم تو اینجا چی کار میکنی؟
چطور تونستی ما رو پیدا کنی؟ از همون لبخندای مهربونش نثارم کرد و گفت چرا رفتی فریما؟ چرا نموندی بیا مرا توضیح بدم؟ دلم لبریز از شادی شد. قلبم تون تون میزد. یعنی اونقدر براش مهم بودم که گشته بود و پیدام کرده بود. خواستم جوابشو بدم که با شنیدن صدایی به هم خوردن در از جا پریدم. و تازه اونجا بود که فهمیدم هرچی که دیده بودم خواب و رویا بود. اما اونقدر خوابم واقعی بود که نمیتونستم باور کنم حمیدرضا پاشو تو اون اتاق نذاشته. دیوونگی بود. اما حتی بوی عطر تنش رو احساس میکردم. با دیدنش حتی تو خواب برای لحظه‌ای همه نگرانیام انگار دوز شده بود و رفته بود هوا. اما با فکر کردم به این که همش خواب بوده، اشک روی گونم نشست. ستاره حسابی عصبانی بود. زنی که فکر کرده ما دوتا زن بی‌پناهیم میتونه هر غلطی دلش میخواد بکنه. من که به راحتی ازش نمیگذرم. اول اینکه تا یه جای خوب گیرمون نیاد از اینجا پا نمیشیم. بعدم باید خسارت بده. هرچی اجاره گرفته رو باید پس بده تا راضی بشم از اینجا پاشم. با غصه گفتم از اینجا کجا بریم؟ ستاره با فاصله ازم نشست. 1 ماه مهلت داد. هرچند طبق قراردادمون من میتونم کل این 2 سال همینجا بمونم. اما خب ارزش نداره زندگی رو به کام خودمون تلخ کنیم. فردا میرم دنبال کار. تو محله‌های بالا شهر حتما یه کاری واسه من پیدا میشه دیگه. خدا رو چه دیدی؟ شاید تونستم کاری گیر بیارم که جای خوابم بهمون دادن. اینجوری از شر هزینه‌های بالای اجاره هم خلاص میشیم. فقط یه چند روز تو خونه بمون و مراقب احمد باش. من همه چیزو درست میکنم. قول میدم. تو دلم به خوشخیالی ستاره خندیدم و لعنت به خودم فرستادم که چرا خام حرفاش شده بودم و اینطور خودم آواره کرده بودم. میتونستم پیش قدسی خانم بمونم و همونجا یه زندگی آروم داشته باشم. ولی خب راهی بود که خودم انتخاب کرده بودم. واسه همینم باشه‌ای گفتم و دوباره دراز کشیدم و سعی کردم بخوابم. دلم میخواست دوباره چشمامو رو هم بذارم و حمیدرضا رو کنار خودم ببینم. عجیب دلم براش تنگ شده بود. مخصوصا حالا که فهمیده بودم بچه‌ای تو شکمم هست، دلتنگیم بیشتر شده بود. اصلاً مگه میشد دلتنگ مرد مهربونی مثل حمیدرضا نشد؟ بغض کرده چشمم رو بستم و رفتم به روزای اول ازدواجمون. انگار اون 1 سال تو خواب و رویا گذشته بود و حقیقت چیزی جز تنهایی و بیکسی من نبود. از فردای اون روز ستاره عزمشو جزم کرد و هر روز صبح زود احمدو به من میسپرد و خودش هم میرفت دنبال کار. اما هر بار دست از پا دراستر برمیگشت و میگفت کسی منو بدون معرف قبول نمیکنه. طبیعی هم بود. آخه کی میتونست به یه زن تنها اونم بدون هیچ شناختی تو خونش کار بده؟ بعد از 3-4 روز که دیگه ستاره قبول کرده بود پیدا کردن کار تو اون شهر برای یه زن غریب و اونم بی سواد اونقدر هم کار راحتی نیست، یه دفعه فکری به ذهنم رسید. من از اون زنی که بچه‌شو نجات داده بودم یه شماره تلفن داشتم. اونم بهم قول داده بود برادرش هر کمکی از دستش بر بیاد واسم انجام بده. واسه همین یه روز عصر بهونه خرید نون احمد و ستاره رو تنها گذاشتم و به سمت خیابون اصلی و کیوسک تلفنی که اونجا بود رفتم. چند دقیقه معطل شدم تا نوبتم شد و بعد با دستای لرزون شماره رو گرفتم. طولی نکشید که صدای مردی پیچید توی گوشی. دست باچه گفتم سلام، ببخشید من با افسانه خانم کار داشتم. مرد مکسی کرد. چی کارش دارید؟ نمیدونستم چی بگم. کمی منومن کردم و آخر گفتم خودشون شماره‌شون رو به من دادن. باهاشون کار دارم. مرد باشه‌ای گفت و با صدای بلندی گفت زینب برو خانمو صدا کن بیاد. کمی بعد صدای زنی پیچید تو گوشی. بله بفرمایید. خودمو معرفی کردم. افسانه خانم با هیجان گفت از همون روز منتظر بودم زنگ بزنی. خوبی دختر جون؟ دستت بهتر شده؟ ببخشید من اون روز نتونستم بمونم. آخه کار واجبی داشتم، باید میرفتم. خجالت زده گفتم نه، خواهش میکنم. فقط ببخشید که من مزاحمتون شدم. دنبال کار بودم. اون روز خدمتتون گفتم شاید شما بتونید بهم کمک کنید. میخواستم بدونم میتونم روی کمکتون حساب کنم. آخه گفتید برادرتون. افسانه خانم نساش حرفم تموم بشه و گفت چیزی داری آدرسم رو روش بنویسی فردا بهم سر بزنی؟ کاغذ شماره تلفنشو داشتم اما چیزی واسه نوشتن نداشتم. رو کردم به در کیوسک و به زن جوونی که پشت در منتظر بود و مشخص بود بعد جور عجله داره سمسمه کردم خودکار دارید؟ زن کلافه خودکاری کف دستم گذاشت. تون آدرسی که افسانه خانم برام گفت و نوشتم و قرار شد فردای اون روز ساعت 10 صبح به دیدنش برم. ازش خداحافظی که کردم با دلی پر امید به سمت خونه رفتم. وقتی رسیدم همه ی ماجرا رو واسه ستاره تعریف کردم. ستاره بدون هیچ حرفی آدرس رو ازم گرفت و گفت
بذار ببرم نشون افسر خانم بدم، ببینم تا اینجا چقدر راهه. صبح موقع را بیفتی. رفت و چند دقیقه بعد با یه قیافه مغموم برگشت. گفتم چی شده؟ این آدرس مال بالا شهره، منطقه عیون نشینا. گمون نکنم از این زنم آبی واسمون گرم بشه. شونه بالا انداختم و آدرس رو ازش گرفتم. ای بابا ستاره، اینقدر آیه‌ای هست نخون. شاید به خاطر کمکی که به پسرش کردم به همون کمک کنه. ستاره با بدبینی گفت میگم فریما، یه وقت نری اونجا بلایی سرت بیارن. آخه تو که اونا رو نمیشناسی. هان یهو به فهم بی کس و کاری. حرفش رو قطع کردم و با دلخوری گفتم میشه اینقدر ناامیدم نکنی ستاره؟ به هر حال من فردا میرم، چون فعلا تنها شانس ما تو این شهر بی‌در و پیکر همین زنه. نمیتونیم دست رو دست بذاریم و منتظر تموم شدن پولمون باشیم. باید هر جور شده یه کاری دست و پا کنیم. ستاره با ملایمت گفت من که بد تو رو نمیخوام فریما. تو این 3-4 روزی که رفتم محله عیون نشینا فهمیدم آدمای اون محله انگار با ما خیلی فرق دارن. به خدا هر کسی منو میدید یه جوری با حقارت به سر و ریختم نگاه میکرد، انگار حقی ازم طلب داشت. با ناراحتی گفتم پیشنهاد اومدم به این شهر رو خودت دادی ستاره. حالا هم باید هر جور شده کاری پیدا کنیم. پس به جای اینکه تو دل منو خالی کنی، دعا کن فردا همه چیز مطابق میل ما پیش بره. ستاره با دلخوری با شی گفت و از جا بلند شد و به بهونه شستن احمد از اتاق زد بیرون. نمیدونم چرا هر چقدر ستاره ناامید بود، من دلم روشن بود. حس می‌کردم حادثه اون روز اتفاقی نبوده و افسانه خانم میتونه سرنوشت ما رو عوض کنه. یعنی امید داشتم که اینطور باشه. فردای اون روز صبح زود از خواب بیدار شدم و لباسمو پوشیدم. چادرمو سرم کردم و از خونه زدم بیرون. طبق گفته افسر خانم، آدرس افسانه خانم از محلی که ما توش زندگی می‌کردیم خیلی دورتر بود و طول می‌کشید تا برسم به اونجا. واسه همینم هنوز ساعت 7 صبح نشده بود که راه افتادم. پرسون با آدرسی که تو دستم بود، بخشی از مسیر رو با یه اتومبیل و بخشی دیگه‌اش رو هم با پیاده روی طی کردم و رسیدم. اما به محض ورودم به محلشون متوجه شدم شکل خونه‌ها و آدما خیلی تغییر کرده. درختای بلندی دو طرف کوچه بود و خونه‌ها همه عیونی و شیک. صدای خنده چند تا دختر جوان که کیف و دفتر دستشون بود برای لحظه‌ای چشممو خیره کرد. 3 تا دختر شاد و سرحال با موهای بلند و لباسای یه شکل و شیک که داشتن تو پیاده رو راه میرفتن و مشخص بود میرن به مدرسه. و همونطور به پسر جوان موتور سواری که دنبالشون افتاده بود میخندیدن. با حسرت نگاهشون کردم. حسرت خنده‌ای از ته دل که مدت‌ها بود به دلم مونده بود. حسرت دل خوش و لب خندون. حسرت روزهای بی‌دغدغه. مگه من چند سالم بود؟ فقط 17 سال داشتم. اما تو همین سن کم چقدر غم و غصه خورده بودم. چقدر زندگی بالا و پایین بهم نشون داده بود. از کنارم که رد شدن انگار بین دنیای من و اونا فرسنگ فاصله بود. دستای زخمی و موهای 6-7 سانتی من کجا و دستای سفید و قشنگ اونا و موهای پریشون و بلندشون کجا؟ آهی از ته دل کشیدم و با غصه به راهم ادامه دادم. بالاخره جلوی یه در قهوه‌ای رنگ ایستادم. نگاه دوباره به آدرس انداختم و وقتی مطمئن شدم درست اومدم، ضربه‌ای به در زدم. خونه بزرگ و قشنگی بود. یه درخت بلند کنار در ورودی بود و یه جورایی خونه رو از دید مخفی کرده بود. کمی طول کشید تا مرد تقریباً مسنی در خونه رو باز کرد. با دیدنش سلامی کردم و با خجالت گفتم سلام، من واسه دیدن افسانه خانم اومدم. مرد با دقت نگاهی به سر تا پام انداخت. دلم می‌خواست منم عین شهریا بلوز و دامن کوتاه بپوشم، اما به خاطر رد سوختگیای روی بدنم روم نمی‌شد. حتی روم نمی‌شد چادرمو از سرم بردارم، چون هنوزم موهام کوتاه بود. مرد خوب که نگام کرد در رو کامل باز کرد. فریما خانم هستید؟ قلبم به لرزه افتاد. فریما خانم گفتنش منو یاد حمیدرضا مینداخت. آخه اولین باری که یکی منو اینطور خطاب کرده بود حمیدرضا بود. اشک تو چشمم جمع شده بود، اما به سختی جلوی ریزششو گرفتم و گلویی صاف کردم. بله آقا، خودمم. میتونم افسانه خانمو ببینم؟ مرد اشاره کرد تا داخل برم. بفرمایید، خانم منتظرتونن. وارد خونه شدم. انگار وارد بهشت شده بودم. یه حیاط بزرگ با کلی دار و درخت و گلای رنگارنگ. نفس عمیق کشیدم و سعی کردم چشممو از منظره قشنگ اطرافم بگیرم و همراه مرد وارد ساختمون اصلی که انتهای حیاط بود شدیم. یه ساختمون سفید رنگ که به نظرم 2 طبقه می اومد و یه در چوبی خیلی بلند و قشنگی داشت که دستگیره‌های بزرگی هم داشت. مرد رو باز کرد و کمی عقب ایستاد تا من داخل بشم. برای لحظه‌ای ترس برم داشت. پا تو خونه ای می‌ذاشتم که اهالیش کاملا غریبه بودن.
نه کسی از بودنم تو اون خونه خبر داشت و نه من میدونستم اهالی این خونه چطور آدمایین. کمی ترسیده بودم. زیر لب چند تا صلوات فرستادم و با قدمای لرزون پا به نشیمن بزرگ خونه گذاشتم. میز ناهارخوری چوبی و قشنگی گوشه نشیمن بود و کف نشیمن اونقدر تمیز بود که تصویر چلچراغای سقف توش دیده میشد. با راهنمایی مرد روی مبل سلطنتی قشنگی نشستم و با کنجکاوی نگاهی به اطراف انداختم. زرق و برق خونه چشممو خیره کرده بود. سعی کردم به ترسم غلبه کنم. کمی بعد از پله‌های پشت سرم صدای پایی به گوشم رسید. برگشتم و چشمم به افسانه خانم افتاد. لباس خیلی شیکی ترش بود. موهاش کوتاه بود و رنگ شده و این افسانه‌ای که می‌دیدم با اون افسانه خانومی که تو خیابون دیده بودم زمین تا آسمون فرق داشت. بی اختیار سر جا ایستادم و با صدای لرزونی سلام کردم. افسانه خانم با محبت نزدیکم شد. دستی به شونم کشید و گفت: بشین عزیزم، خوش اومدی. سری تکون دادم و نشستم. دروغ نگم پشیمون شده بودم از اومدنم. من کجا و این خونه و این عمارت مجلل کجا؟ افسانه خانم اشاره‌ای به مرد کرد. به زینب بگو بیاد از مهمونم پذیرایی کنه. بعدم رو کرد به من. خیلی خوشحال شدم اومدی. ببخشید من باید می اومدم پیشت. اما راستش با وجود دانیال پسرمو میگم. خیلی کم میتونم از خونه برم بیرون. پیش کسی جز خودم و باباشم نمیمونه. دیدی که چقدر شر و شیطونه. باباشم که خیلی کم خونه است. واسه همینم دیگه نشد بیام. لبخند محوی زدم. خدا حفظش کنه واسهتون. ببخشید اگه مزاحمتون شدم. راستش من تو این شهر غریبم و هیچ کسی رو نمیشناسم. اون روز که در مورد برادرتون گفتین امید پیدا کردم شاید بتونید شما واسم کاری کنید. افسانه خانم با دقت نگام کرد. راستی دختر، آزمایش دادی؟ چی شد؟ حامله بودی؟ به سختی لبخند ساختگی رو لبم نشوندم و سمسمه کردم. بله، حاملم. دلم نمیخواست دروغ بگم. از بچگی ننه بهمون یاد داده بود که حتی اگه جایی به ضررمونم بوده بازم دروغ نگیم. افسانه خانم با خوشحالی گفت: مبارکت باشه، به سلامتی. اما با این حساب با وجود حامله بودنت چطور میخوای کار کنی؟ همسرت کجاست؟ بهت اجازه کار کردن میده؟ خیره شدم به زمین و به فکر فرو رفتم. نمیدونستم گفتن حقیقت به زنی که هیچ شناختی ازش نداشتم درست بود یا نه. اما اینو میدونستم که مخفی کردنش قطعا نادرسته و باعث عذاب خودم میشه. واسه همینه وقتی زینب خانم سینی چای شیرینی رو تعارف کرد و بیرون رفت لب باز کردم و مختصری از زندگیم رو واسه افسانه خانم گفتم. تو کل مدتی هم که داشتم باهاش حرف میزدم به زمین نگاه میکردم و روی اینو نداشتم که تو چشماش نگاه کنم. میترسیدم اونم با فهمیدن حقیقت مطلقه بودنم عین افسر خانم منو پس بزنه و نخواد من پام به خاطر کمکی که قرار بود برادرش بهم کنه تو زندگیش باز بشه. حرفم که تموم شد سرمو بالا گرفتم و در کمال تعجب افسانه خانمو دیدم که با صورت خیس از اشک داشت نگاه میکرد. خودمم بی اختیار گریم گرفته بود و صورتم خیس اشک بود. اشکامو تون پس زدم و برای صاف کردن گلوم کمی چای خوردم. اما بغض راه گلومو جوری بسته بود که دیگه نمیتونستم حرفی بزنم. بعد از سکوتی کوتاه افسانه خانم گفت: پس میخوای این بچه رو نگه داری عزیزم، درسته؟ بی حرف سری به نشونه مثبت تکون دادم. نمیتونم بگم کار خوبی میکنی فریما جون، چون تو هنوز خیلی جوونی و بیشک بدون این بچه خیلی راحت‌تر میتونی زندگی جدیدی رو شروع کنی. اما با این بچه تو واسه همیشه به گذشته‌ات متصل میمونی. بعدها بخوای واسه بچه سجل بگیری قطعاً بدون پدر و با سجل سفید به مشکل میخوری. به همه اینا فکر کردی؟ لبخندی زدم. سختیای زندگی به هم یاد داده تو لحظه زندگی کنم. به بعدم فکر میکنم. فعلا باید کاری کنم تا بتونم باهاش درآمدی داشته باشم. هم واسه خودم هم برای دوستم و پسرش که همراهم هستن و خدمتتون گفتم. خیلی دوست دارم معلم بشم. اما با وجود بارداریم نمیدونم چقدر میتونم از پس این کار بر بیام. افسانه خانم پا رو پا انداخت و در حالی که چایش رو میخورد خیره شد به یه نقطه و بعد از سکوتی طولانی که حسابی حوصله‌مو سر برده بود گفت: ببین فریما جون، شما با این شرایط نمیتونی بری معلم شی. یعنی اولش میخواستم به داداشم بگم تا بهت کمک کنه، اما بعد از اینکه ماجراتو شنیدم دیگه نمیتونم به اون چیزی بگم. میدونی من خودمم تا قبل از تولد دانیال شاغل بودم. نمیگم نیاز به درآمدش داشتم، بیشتر کار کردن رو دوست داشتم. اما بعد از حاملگیم و اتفاقایی که تو زندگیم افتاد مجبور شدم کارمو ترک کنم و خونه نشین بشم. مدت هاست که دلم میخواد یه پرستار برای دانیال بگیرم تا بتونم برگردم سر کارم. دانیال امسال میره کلاس اول. زیادی بازیگوش و شیطونه. مدام دردسر درست میکنه. دنبال کارهای خطرناکه
باید یکی باشه که 6 دنگ حواسش بهش باشه. زینب بیچاره که سن و سالی ازش گذشته و کارای خونه به عهده‌شه. واسه همینم از پس کارای دانیال بر نمیاد. منم راستش به کسی اعتماد ندارم. یعنی 2-3 باری چند نفری اومدن، اما دلم باهاشون صاف نشد. اما چون دیدم تو چطور از جون خودت گذشتی تا بچه منو نجات بدی، فهمیدم چه دل بزرگ و مهربونی داری. الانم که نشستی و با صداقت از زندگیت گفتی، دیگه خیلی به دلم نشستی. به سختی جلوی هیجانمو گرفتم. دستام میلرزید و لحظه شماری میکردم تا زودتر حرف اصلیشو بزنه. خب عزیزم، اگه خودت راضی باشی میتونی به عنوان پرستار پسرم تو این خونه زندگی کنی. هم به درس دانیال رسیدگی کنی و هم مراقبش باشی تا خیال منم راحت باشه و بتونم برم سر کارم. کار شوهرم هم جوریه که اکثر روزا خونه نیست، یعنی ساعت کمی رو پیش ما میگذرونه. اتاق خالی هم واسط داریم. فقط موضوعی که این وسط هست اینه که من فقط به خودت میتونم کار بدم. متاسفانه واسه دوستت نمیتونم کاری کنم. اینو که گفت امیدم ناامید شده با ناراحتی نالیدم. اما من نمیتونم اونا رو تنها بذارم. آخه اصلا درست نیست رفیق نیمه راه باشن. افسانه خانم از جا بلند شد. برای اونم یه فکری میکنیم. شاید بتونیم تو همین محله واسش کاری دست و پا کنیم. تو بهتره به فکر خودت باشی عزیزم. با یه بچه و وضعیتی که تو داری اینجا برات از هر جایی امن‌تره. من خودم حواسم بهت هست. راستش مهرت همون روز اول به دلم افتاد و خیلی دوست داشتم. حرفش با ریختن آب یخی روی سرم قطع شد. جیغی از ترس کشیدم و نگاهی به بالا انداختم. دانیال با دندونای شیری افتاده نیشش تا بناگوش باز بود و سطل کوچیکی دستش بود. افسانه خانم جیغی از حرص کشید و فریاد زد: میام به حسابت میرسم پسر یه بی‌ادب. ای خدا، من چه گناهی کردم که این جونور رو نصیبم کردی؟ اینو گفت و دوون از پله ها بالا رفت. منم هنوز تو شوک بودم. خیس شده بودم. با حوله‌ای که زینب خانم واسم آورده بود صورتمو خوش کردم. با این چیزی که دیده بودم نمیدونستم میتونم از پس شیطنت‌های این بچه بر بیام یا نه. صدای داد و بیداد افسانه خانم و خنده‌های بلند دانیال از بالا به گوشم میرسید. حوله خیس رو به سمت زینب خانم گرفتم که داشت خیره نگام میکرد. وقتی حوله رو ازم گرفت با لحن بدی گفت: اومدی اینجا موندگار بشی؟ دست باشه گفتم: من نمیدونم، هنوز معلوم نیست. پشت چشمی نازک کرد و با حرص گفت: خوبه والا، خانم هرچی گدا گشنه است جمع میکنه دور خودش. اینو گفت و همونطور که از نشیمن میرفت بیرون با صدایی که عمدن تلاش میکرد به گوش من برسه غرغر کنان گفت: فکر نکرده دانیال چطور باید دستای سوخته این دختره رو تحمل کنه. لبخند تلخی زدم و اشک تو چشمام جمع شد. به یاد حمایت‌های حمیدرضا افتادم. قطعاً اگر اینجا بود جواب درشتی به این زن میداد. اما اگر بود که اصلا نیازی نبود من بیام به این شهر و این خونه. روی مبل نشستم و تو خودم جمع شدم. حمیدرضا همیشه میگفت جلوی حرف دیگران از خودت دفاع کن. اما من هیچ وقت اونقدر جسارت نداشتم و اونقدر حاضر جواب نبودم که بتونم جلوی دیگران از حقم دفاع کنم. نیم ساعتی طول کشید تا افسانه خانم برگشت. حسابی عصبانی بود. همینطور که روی مبل نشست گفت: ببخشید فریما جون، تو هم اذیت شدی، ترسیدی. اصلا این بچه اعصاب برام نذاشته. واسه همین مدت هاست میخواستم واسش پرستار بگیرم که حداقل چند ساعتی در روز ازش دور باشم، بلکه کمتر از دستش ارث بخورم و باهاش بدرفتاری کنم. فکر نکنی من مادر بدی هستم و به خدا از دست کارهای عجیب و غریب این بچه خسته شدم. هیچ مهمونی نمیتونم به خونم دعوت کنم، چون این بچه با هر کسی یه کاری میکنه. خب نگفتی؟ فکراتو کردی؟ اینجا پیش ما میمونی؟ مکسی کردم و گفتم: اگه واسه دوستم تو همین دور و بر کاری پیدا بشه بله، چرا که نه؟ افسانه خانم باشه‌ای گفت و تلفنو برداشت و مشغول شماره گرفتن شد. با چند نفری که احساس میکردم در و همسایش هستن تماس گرفت، اما ظاهراً هیچ کدوم به خدمتکار نیاز نداشتن. کلافه گوشی رو گذاشت زمین و بعد از چند ثانیه یهو انگار فکری به ذهنش رسیده باشه گفت: آهان، یادم افتاد، هنوز به طاهره خانم زنگ نزدم. امیدوارم حداقل اونجا بتونم واسه دوستت کاری پیدا کنم. بعدم با طاهره خانمی که نمیدونستم کیه شروع کرد به صحبت. اما این سری صحبتاشون به جایی رسید که احساس کردم طاهره خانمی که ازش حرف میزد متقاعد شده که ستاره رو ببینه و به عنوان خدمتکار اون رو بپذیره. صحبتاش که تموم شد و خداحافظی کرد تلفن رو گذاشت و رو به من گفت: خب اینم از دوستت، به احتمال زیاد طاهره قبولش میکنه. یه زن و شوهر مسنن، بچه‌هاشون هم ازدواج کردن و از ایران رفتن. خودشون هم مدام در رفت آمدن. واسه همینم به یکی نیاز دارن که وقتی خودشون هم نیستن بتونن خونه رو بهش بسپرن.
کار زیادی هم ندارن. یعنی اگه همسرش قبول کنه خوش به حال دوستت میشه. طاهره خانم خیر محل است. خانم خوب و با ایمانیه. اگه قبولش کنن خیالت بابت دوستت راحت میشه دیگه. نور و امید تو دلم روشن شده بود. هرچند هنوز باورم نمیشد که به این راحتی کسی پیدا بشه و به ما دوتا کمک کنه. اما سعی میکردم خوشبین باشم. سر ظهر بود و افسانه خانم اصرار داشت واسه نهار پیششون بمونم. اما قبول نکردم. میدونستم ستاره دلنگرانم میشه. در نهایت وقتی افسانه خانم دید حریف من نمیشه، زینبو صدا زد و ازش خواست غذا برام بکشه که با خودم ببرم و همسرش رو هم خبر کرد تا منو به خونه‌شون برسونه. واقعا شرمندش بودم. وقتی بهش گفتم نیازی به غذا نیست و ستاره حتما نهار درست کرده، با محبت گفت حامله‌ای دختر. بوی غذای زینبم کل ساختمونو برداشته. با خودت نبری از گلوی ما که پایین نمیره. نگران نباش. زینب همیشه غذا زیاد درست میکنه. دستش به زیاده. با قدانی ظرف غذا رو ازش گرفتم و خداحافظی کردم. قرار شد که 2 روز دیگه با ستاره دوباره برگردم. به سمت اتومبیل مشکی رنگی رفتم که تا اون روز حتی شبیهش رو هم ندیده بودم. روی صندلی نرمش نشستم و با لذت به منظره بیرون خیره شدم. آقا ایرج، همسر زینب خانم، مرد آرومی بود. بدون کلمه حرف آدرس رو ازم گرفت و منو در خونه پیاده کرد. ازش تشکری کردم و به سمت خونه رفتم. انگار جون تازه گرفته بودم. با عجله کلید انداختم و وارد حیاط شدم. حیاط خونه خالی بود، اما صدای غرغرای ستاره که تلاش میکرد به احمد به زور غذا بده به گوشم میرسید. وارد اتاق که شدم، ستاره با دیدنم نفس راحتی کشید. وای، مردم از نگرانی. تو کجا موندی؟ ظرف غذا رو جلوش گذاشتم و با ذوق ماجرا رو براش تعریف کردم. ستاره با بدبینی تموم گفت: فریما، این زنو چقدر میشناسی که اینقدر بهش اعتماد داری؟ همونجور که لباسامو از تنم در می آوردم گفتم: مگه تو نمیخواستی بری یه جا به عنوان خدمه کار کنی؟ مگه جایی که قرار بود بری رو میشناختی؟ ستاره سرشو زیر انداخت. یعنی باید از هم جدا بشیم؟ نگران نباش. افسانه خانم گفت خونه هاشون به هم نزدیکه. تو یه محله هستن. گاهی من بهت سر میزنم، گاهی هم تو سر بزن. ستاره، بخت بهمون رو کرده. من میشم پرستار و معلم سرخونه. تو هم میشی خدمه خونه‌ای که فقط 2 نفرن. تازه بخشی از سالم ایران نیستن. چی از این بهتر؟ فقط باید دعا کنیم همه چیز خوب پیش بره. اما هر چقدر من خوشبین بودم، ستاره بدبین بود و مدام تو دل منو خالی میکرد. میگفت مگه میشه تو این دور و زمونه یکی پیدا بشه بدون هیچ چش داشتی بهت کمک کنه. و من سعی میکردم به خودم امید بدم که هنوز آدمای خوب رو زمین هستن. 2 روز بعد با همراهی ستاره و احمد کوچولو به سمت خونه افسانه خانم رفتیم. این بار طاهره خانومی هم که ازش واسم حرف زده بود خونه‌شون بود. زنی تقریبا 65 ساله که خیلی جوان‌تر از سنش نشون میداد. کت و دامن یشمی رنگ خوش دوختی به تن داشت و پاهاش لخت بود و یه روسری نازک مشکی رنگ حریر روی سرش انداخته بود و موهای طلاییش ازش زده بود بیرون. و با تصویری که من ازش داشتم زمین تا آسمون تفاوت داشت. وقتی افسانه خانم گفته بود خیر محله، من انتظار داشتم یه زن مذهبی رو ببینم که چادر به سر داره و تسبیح به دست داره ذکر میگه. اما طاهره خانم اصلاً اونجور نبود که من فکر میکردم. با تعارف افسانه خانم روی صندلی حیاط بزرگشون نشستیم. احمدم اونقدر بیقراری میکرد که ستاره رو زمین گذاشتش تا مشغول بازی بشه. با نگرانی نگاهی به ستاره انداختم. حسابی اخماش تو هم بود. از زیر میز آهسته ضربه‌ای به پاش زدم و اشاره کردم تا اخماش رو باز کنه. کمی تو جاش جابجا شد و نگاهش رو دوخت به احمد. بعد از سکوتی کوتاه افسانه خانم گفت: خب طاهره جون، اینم خانمایی که واسه تعریف کردم. فریما جون قراره پیش خودم بمونه. خودمم بعد از چند سال دوری میخوام برگردم بیمارستان. بس هر چی اردشی رو با پرستارای جوان تنها گذاشتم. اینو گفت و با صدای بلندی هر دو شروع کردن به خندیدن. منم به سختی لبخندی زدم و زیر چشمی نگاهی به طاهره خانم انداختم که میون خنده هاش داشت با دقت ستاره رو برانداز میکرد. افسانه خانم با لحنی مطمئن گفت: هر دو مورد تایید خودم هستن. از این بابت خیالت راحت. ستاره خانم لبخندی زد. البته که حرف سند افسانه جون، اما میدونی که تو این موارد چقدر حساسم. نفر قبلی رو هم بعد از 100 تا بالا و پایین کردن انتخاب کرده بودم. اما چه کنم که بعد از چند سال مجبور شد بره شهر خودشون. و از اونجایی که قرار خونه و زندگیمو به این خانم بسپرم، باید کمی سختگیری کنم. درست نمیگم؟ افسانه خانم با تکون دادن سر حرفش رو تایید کرد. خب، پیشنهاد من اینه که 1 ماهی به صورت آزمایشی بیای تو واحد سرایداریمون بمونی. منم از نزدیک باهات آشنا بشم. بعد تصمیم میگیرم که موندگار بشی یا نه.
من بهمن ماه مسافرم، میرم پیش بچه‌هام تا بعد از تعطیلات نوروز که انشالله برگردم. میخوام مطمئن بشم که خونه و زندگیمو دست چطور آدمی دارم میسپرم. ستاره بالاخره به حرف اومد و با صدای آهسته‌ای گفت خیالتون بابت من راحت باشه خانم. من سر سفره حلال بزرگ شدم. وقتی شوهرم رفت سرم زنگ گرفت، 1000 جور کار میتونستم کنم تا خرج زندگیمو در بیارم. اما نشستم تو خونه و با سبزی پاک کردن و ترشی درست کردن و کاری متفرقه و آب باریکی که شوهرم واسم میفرستاد اموراتمو گذروندم. الان اگه شوهرم فوت نمیشد راهم به این شهر باز نمیشد. هر کاری لازم باشه انجام میدم. درسته زنم، اما از پس کارهای مردونه هم برمیام، چون سالهای زیادیه که تنها زندگی کردم. طاهره خانم سری تکون داد. پس سجل خودت و پسرت باید پیش من بمونه. ستاره با وحشت نگاهی به من انداخت و به سختی لب زد. احمد سجل نداره خانم جان. طاهره خانم اخ میکرد. وا مگه میشه؟ بچه 2 سالشه. چطور سجل نداره؟ ستاره لب گزید و بعد از مکسی کوتاهی گفت گفتم که پدرش ازدواج مجدد کرده بود. زیاد به ما سر نمیزد. وقتی احمد به دنیا اومد زن دومش جفت پاشو کرد توی یک کفش که الا و بلا باید ستاره رو طلاق بدی. میترسید احمد بتونه محبت پدرش رو جلب کنه و شوهرم برگرده پیش من. واسه همینم مدت زیادی تو دعوا و کشمکش بودیم. دیگه نشد واسه بچه سجل بگیریم. یعنی خواستیم بگیریم ما. شوهرم گفت میره مشهد و میاد واسش میگیره. ولی تو راه تصادف. اینو گفت و سر زیر گریه. با ناراحتی نگاش کردم. اگه به من بود دلم نمیخواست دروغ بگم. اما خب شرایط ستاره خیلی فرق داشت. اگه میفهمیدن این بچه واقعی خودش نیست، قطعاً واسش مشکل پیش میومد. طاهره خانم که گریه ستاره رو دیده بود و تحت تاثیر قرار گرفته بود، گفت باشه دخترم، اشکال نداره. پس فقط سجل خودتو برام بیار. بعدش هم میتونی کارتو شروع کنی. خلاصه اون روز قرار و مدارا گذاشته شد و قرار شد از فرداش ما بیاییم و کارمون رو شروع کنیم. من و ستاره رفتیم خونه و اندک وسایلی که داشتیم جمع جور کردیم. ستاره هم اونقدر با افسر خانم جر و بحث کرد و پاشو کرد توی کفش تا مجبور شد کرایه این مدتی که ازمون گرفته بود و به عنوان خسارت فسخ قرارداد بهمون پس بده. و بالاخره 2 روز بعد با ماشینی که افسانه خانم فرستاده بود دنبالمون به سمت سرنوشت جدیدی قدم برداشتیم. کلافه از سر و صدای زیاد دانیال با حالی سار گفتم دانیال بیا بشین، هنوز مشقاتو ننوشتی یا؟ دانیال رو تختش بالا و پایین پرید و با هیجان داد زد مشق نمی‌نویسم، بیا بازی کنیم فریما جون. طاقتم رو تاق کرده بود این بچه. تو 10 روزی که تو خونشون ساکن شده بودم تازه میفهمیدم افسانه خانم از دست این بچه چی کشیده و به معنای واقعی کلمه به غلط کردن افتاده بودم. مطمئناً اگر به اون کار و سقف بالای سرم و حمایت بی‌دریغ افسانه خانم نیاز نداشتم، قید حقوق بالایی که بهم میداد و میزدم و کارم رو رها میکردم. دانیال به شدت شیطون بود. مغزش فقط واسه خرابکاری کار میکرد انگار. از فلفل ریختن تو غذای من و زینب تا خرابکاری کردن تو کفش مهمونایی که افسانه خانم بعد از مدت‌ها با وسواس دعوتشون کرده بود. نه تنبیه روش جواب میداد و نه ملایمت. منم واقعا حریفش نمیشدم. گاهی خسته از شیطنت‌هاش رهاش میکردم تا هر کاری دوست داره انجام بده. که معمولا بعد از رها کردنش صدای جیغ زینب خانم و فریادای افسانه خانم بلند میشد. شیطنتاش به قدری زیاد بود که حتی تو مدرسه هم قبولش نکرده بودن و بعد از 20 روز عذرشو خواسته بودن و حتی پول زیاد و پارتی بازی پدر دانیالم نتونسته بود کاری از پیش ببره. آقا اردشیر پدر دانیال یکی از جراحای معروف شهر بود. تقریباً 40 سالش بود و کمتر پیش میومد تو خونه دیده بشه. افسانه خانم هم پزشک عمومی بود. مدت زیادی به خاطر دانیال از کارش کناره گرفته بود و حالا با حضور من داشت مطبش رو دوباره راه اندازی میکرد. و بیشتر ساعت روزو من و زینب خانم و همسرش و دانیال تو خونه با هم تنها بودیم. توی اون مدت تنها ساعتایی که میتونستم استراحت کنم وقتایی بود که دانیال میخوابید. از ستاره هم بیخبر نبودم. تو اون 10 روز 2 بار دیده بودمش. از کارش خدا رو شکر خیلی راضی بود. در واقع کار زیادی هم تو خونه نداشت. میگفت طاهره خانم عادت داره خودش آشپزی میکنه و من فقط کارهای نظافتی خونه رو انجام میدم و به احمد رسیدگی میکنم. دعا میکردم ستاره خانم واقعا قبولش کنه و تو اون خونه موندگار بشه. قرار گذاشته بودیم کل حقوقامون رو پس انداز کنیم تا به وقتش بتونیم زندگی مستقلی واسه خودمون دست و پا کنیم. دانیال خودش رو از تخت پایین انداخت و نشست کنارم و با لحن شیطنت باری گفت فریما جون، مشقامو مینویسم ولی یه شرط داره. چشمامو ریز کردم. واسه من شرط نذار دانیال. راضی شدم برات تا ببندم به درخت، تو هم قرار شد مشق بنویسی تا مامانت شب ببینه.
کمی خودشو به سمتم کشوند. میای بریم زیر زمین؟ با تعجب گفتم اونجا واسه چی؟ اومدم جوابشو بدم که با صدای زینب خانم حرفم نیمه مون که از طبقه پایین به گوشم میرسید. دانیال جان، پسرم، بیا داییت اومده دنبالت. خوشحال از اینکه دانیال با داییش میره و چند ساعتی از دستش راحت میشم، سری حاضرش کردم و فرستادمش پایین. به محض رفتنش خواستم برم تو اتاقم دراز بکشم که صدای زینب خانم دوباره به گوشم رسید. فریما، بیا آقا سهیل باهات کار داره. با تعجب از جا بلند شدم و بعد از مرتب کردن لباسم رفتم پایین. آقا سهیل دایی دانیال بود. تا اون روز من فقط اسمش رو شنیده بودم و اصلا ندیده بودمش. روز اولی که به افسانه خانم زنگ زده بودم، گویا اون جواب تلفن رو داده بود. وارد حیاط که شدم، از دور چشمم به مرد میان سالی افتاد. قد بلند و فربه با شکمی که نیم متر از خودش جلوتر بود. سیبیلای بلندی داشت و کلاه مشکی رنگی رو سرش بود. با دیدنش کمی جا خوردم. فکر می‌کردم جوان باشه. یعنی وقتی افسانه خانم میگفت با دانیال میرم فوتبال، حدس می‌زدم یه مرد جوان باشه که انبازی دانیاله. جلو رفتم. با دیدنم لبخندی روی لبش نشست و کلاهش رو کمی از سرش برداشت و با لحن چاپلوسانه‌ای گفت: سلام خانم جوان. مشتاق دیدار پرستار جوان و زیبای دانیال جان بودم. اونقدر تو همین مدت کوتاه دانیال اسم شما رو برده بود که واقعا دلم می‌خواست هر چه زودتر شما رو ببینم. کمی خودم رو جمع جور کردم و زیر لب جواب سلامش رو دادم. از نگاهش هیچ خوشم نیومده بود. از طرفی هم میدونستم داره دروغ میگه. دانیال اصلا رابطه چندان خوبی با من نداشت که بخواد جلوی داییش در مورد من حرف بزنه. و وقتی فهمیدم حتی اسم منو نمیدونه، دیگه شکم به یقین تبدیل شد که این مرد یه دروغگوی قهاره. آقا سهیل دستی به موهای دانیال کشید و گفت: پسرم، برو بشین تو اتومبیل، شیطنتم نکن تا من کمی با این خانم زیبا صحبت کنم. دانیال که گویا فقط از داییش حرف شنوی داشت، چشمی گفت و با توپش به سمت کوچه رفت. به شدت معذب بودم. از نگاه خیره مرد و خنده‌های موزیانش بعدم میومد. به سختی لب باز کردم. اگه اجازه بدید منم برم. دستی به سیبیل بلندش کشید و گفت: اگه اجازه بدید کمی باهاتون حرف داشتم. معذب با فاصله ازش ایستادم و منتظر حرفش موندم که گفت: دستت چی شده؟ بعدم دستشو به سمت دستم دراز کرد تا رد سوختگی رو لمس کنه. ناخودآگاه قدمی به عقب برداشتم و کمی رو سریمو جلو کشیدم و زمزمه کردم: سوخته. دوباره پرسید: چه اتفاقی واسط افتاده؟ افسانه چیز زیادی در موردت بهم نگفته. دلم نمیخواست باهاش حرف بزنم. حس بدی بهم میداد. واسه همینم مختصر گفتم: سوخته دیگه. ابروی بالا انداخت و بهم اشاره کرد تا پشت میز روی صندلی بشینم. با نگرانی گفتم: دانیال ممکنه شیطنت کنه. خیره شد بهم. نگران نباش خانم جوان. پسرم تو ماشین مراقبشه. بی حرف سرمو پایین انداختم و بعد از سکوتی کوتاه آقا سهیل به سمتم خم شد. چشمای قشنگی داری. بکر و معصوم. اگه نسوخته بودی به کارم می اومدی. وقتی سکوت و خجالت منو دید ادامه داد: من تو کار طراحی لباسم. دنبال چهره‌های ناب و بکرم تا به واسطه زیباییشون لباسامو تو شوهای معروف مردم نشون بدم. به جرئت میتونم بگم اگه رد سوختگیات نبود، گزینه اول من بودی واسه شو بزرگی که قراره تو آمریکا برگزار بشه. به سختی گفتم: اما من از کارم راضیم. با صدای بلندی خندید. خنده‌ای که لرزه مینداخت به جونم. سیگار قهوه‌ای رنگی رو آتیش زد و در حالی که پک عمیقی به سیگار میزد گفت: شوخی میکنی بانوی جوان؟ یعنی تو از سر و کله زدن با یه بچه آستی و شیطون راضی؟ یعنی پیشرفت و دیده شدن و سفر کردن به خارج از کشور رو دوست نداری؟ سری به نشونه تایید تکون دادم. بله، من از شرایطم راضیم. منو ببخشید، ولی باید برم داخل، کار دارم. خواستم از جا بلند شم که با جدیت گفت: بشین. ناخواسته نشستم. کمی خودشو به سمتم کشید. من میدونم نمیتونی به راحتی از پس دانیال و آزار و اذیتاش بر بیای. افسانه که مادرشه نتونست تحملش کنه. تو که دیگه جای خود داری. البته من بهت حق میدم. یه دختر جوون و بی تجربه. راستی گفتی از کجا اومدی؟ سمسمه کردم. نگفتم. چی؟ متوجه نشدم. کمی صدامو بالاتر بردم. من بهتون نگفتم از کجا اومدم. الانم اگه اجازه بدید میخوام برم. آقا سهیل از جا بلند شد. کلاهش رو روی سر نیمه تاسش گذاشت و گفت: خونه من تو خیابون عطاییه. درست نبش اولین کوچش. یه خونه بزرگ با یه در مشکی طلایی. هر وقت حس کردی جایی تو این خونه نداری، یه سر به من بزن. من تو خونم به نیروی جوونی این تو خیلی نیاز دارم. البته که بیشتر از افسانه قدر تو رو میدونم. حقوق و مزایای بالاتری هم بهت میدم.
اینو گفت و چشمکی زد و سود زنان از حیاط خونه بیرون رفت. از حرفاش اصلا بوی خوبی مشامم نمیرسید و حالم بد شده بود. با رفتنش نفس راحتی کشیدم و با عجله به سمت ساختمون رفتم. اما تا درو باز کردم چشمم به زینب خانم افتاد. با نگاه بدی بهم خیره شده بود. با آقا سهیل چی میگفتی؟ دست باچه شدم. هیچی، چیز خاصی نبود. ازم در مورد دانیال سوال کرد. همین. زینب خانم که انگار از همون روز اول حسابی شمشیر رو از رو بسته بود و اخمایی در هم گفت: یه ساعت تو حیاط نشستی باهاش جیک تو جیکی. بعد میگی در مورد دانیال بود. صدای خندتون تا اینجا میومد. با حرص گفتم: صدای خنده من؟ پوزخندی زد. امثال شما رو خوب میشناسم. بوی پول به مشامت خورده. از کجا فهمیدی زن آقا سهیل رفتنیه؟ هان؟ از روز اولم به خانم گفته بودم دختری که با سجل سفید شکمش بالا اومده باشه نمیشه بهش اعتماد کرد. منتها خانم اونقدر ساده و دلرحمه که به هر کس و ناکسی رحم میکنه و هر بیکس و کاری رو تو خونش راه میده. از حرص تمام بدنم میلرزید. دلم میخواست این زن رو با دستای خودم خفه کنم. قدمی به سمتش برداشتم و به سختی جلوی گریه کردنم و گرفتم. بیکس و کار، کس و ناکس. خوب شد گفتی زینب خانم، چون تا امروز نمیدونستم که افسانه خانم به این خانومی و مهربونی چرا باید تو رو به عنوان کلفت خونش انتخاب کنه. الان فهمیدم، چون افسانه خانم هر کس و ناکسی رو تو خونش راه میده. اینو گفتم و سر به بهشونش زدم تا از سر راهم کنار بده و بعد به سرعت به سمت اتاقم دویدم. وارد اتاقم که شدم نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و شروع کردم به گریه کردن. زینب خانم 3 سالی ازش گذشته بود و افسانه خانم میگفت سالهای زیادی به همسرش و خانواده همسرش خدمت کرده. میگفت زبون تندی داره. اما چیزی تو دلش نیست و من نمیفهمیدم چرا این زن اینقدر از من بدش میومد. تا جایی که میدونستم خودش 2 پسر و 1 دختر داشت که هر 3 ازدواج کرده بودن و رفته بودن دنبال زندگیشون. افسانه خانم میگفت پسراش مخالف کار کردنشن. اما خود زینب خانم دلش میخواد کار کنه. نیم ساعتی نشستم و خودمو خوب خالی کردم. بعدش از اتاق بیرون زدم. اتاق من کنار اتاق دانیال بود. از پله‌ها که می اومدم بالا یه نشیمن گرد روبرون بود. سمت راست نشیمن 2 اتاق کنار هم بود که یکی واسه من و یکی هم واسه دانیال بود. سمت چپم راهروی باریکی بود که انتهاش یه اتاق بزرگ بود مخصوص افسانه خانم و همسرش و من تا اون روز واردش نشده بودم. از تندی که با زینب خانم کرده بودم پشیمون بودم. هرچند اونم با من بد حرف زده بود، اما به لحاظ سنی جای مادرم بود و درست نبود بهش بی‌احترامی کنم. آهسته به سمت مطبخ رفتم. هنوز وارد نشده بودم که متوجه آقا ایرج شدم. شوهر زینب خانم که مرد آروم و کم حرفی بود، گوشه آشپزخونه ایستاده بود و داشت به حرفای زنش گوش میداد. اگه من این دختره خرابو از این خونه پرت نکردم، زینب نیستم. به خدا ایرج، کاری میکنم خانم عین سگ پرتش کنه بیرون از اینجا. حالا وایسا و ببین. دختره بی همه چیز به من یه بی کس و کار. آقا ایرج با خون سردی میگفت لابد یه چیزی بهش گفتی که این جواب بهت داده زن. به خدا من نمیفهمم چرا اینقدر سر به سر این دختر بدبخت میذاری. چه هیزم تری بهت فروخته این بیچاره. پشت دیوار مخفی شدم و در حالی که کل بدنم میلرزید گوشمو تیز کردم تا صداشونو بشنوم. تو لازم نکرده طرف اون پتیاره رو بگیری. خودش 6 متر زبون داره واسه دفاع از خودش. اگه این دختر بی کس و کار پاش به این خونه باز نمیشد، من میتونستم خانومو راضی کنم تا الهام واسه پرستاری از دانیال بیاد. دختر بدبخت من چی کم از این دختره سوخته داره؟ آقا ایرج خندید. سواد. الهام سواد نداره خانم. حالا فهمیدی چی کم داره از این دختر؟ دست بردار دیگه. این کینه اول از همه خودتو نابود میکنه. این دختر که از چیزی خبر نداشته. خانومم از اول گفت دنبال یه پرستار با سواد برا پسرش. پس دیگه جای بحثی نمیمونه. اما زینب خانوم با خشم ادامه داد. لازم نکرده منو نصیحت کنی. چقدر بهت گفتم بذار الهامو بفرستم مدرسه یکم سواد یاد بگیره. کلاس دومش که تموم شد به زور از مدرسه بلندش کردی. آقا ایرج که معلوم بود حسابی دلخوره گفت انگار همه چیزو یادت رفته خانم. همون سال بود که از پله افتادی و پات شکسته بود. مادر اردشیر خانم میخواست ما رو بیرون کنه چون کاری از تو ساخته نبود. منم الهامو از مدرسه بلند کردم تا کمک حال تو بشه. سال بعدم بهش گفتم برگرده ولی خودش نخواست. حالا هم پیش کشیدن حرفای گذشته دردی ازت دوا نمیکنه. وقتی دیدم بحث رو به مشکلات خانوادگیشون کشوندن، آهسته راهمو به سمت حیاط کش کردم و در آهسته بستم. فکرم درگیر حرفای زینب خانم بود و ترس اینو داشتم که واقعا بخواد منو از اون خونه بیرون کنه. جلوی افسانه خانم خودشو خیلی دلسوز و مهربون نشون میداد. اما وقتی با هم تنها میشدیم، مدام نیش و کنایه میزد.
و سعی می‌کرد با حرفاش دلمو برنجونه. چند روزی از اون ماجرا گذشته بود. تمام تلاشمو می‌کردم تا زیاد با زینب خانم روبرو نشم. حقیقتش هم ازش می‌ترسیدم، هم دنبال دردسر نبودم و دلم می‌خواست تو آرامش زندگیمو کنم. یادم آذر ماه بود که خبر فوت همسر آقا سهیل رو به افسانه خانم دادن. گویا چندین سال با سرطان دست و پنجه نرم می‌کرد و بعد از 10 روزی که بیمارستان بستری بود، بالاخره فوت شده بود. یادم تا هفتم یگانه خانم همسر آقا سهیل، من و افسانه خانم و دانیا تو خونه آقا سهیل بودیم تا پسراش تنها نباشن و توی اون مدت چند باری آقا سهیل به افسانه خانم گفته بود که اگه بشه من از این به بعد برم و کنار پسراش بمونم. آخه یکیش حدوداً 7 ساله و یکیش هم 13-14 ساله بود و من هر بار با شنیدن حرفاش ترس کل وجودمو در بر میگرفت. اما تا اون روز خدا را شکر افسانه خانم زیر بار نرفته بود و همش میگفت بذار تا بعد از 40 یه فکری به حالش میکنیم. فکر زندگی کردن تو خونه این مرد وحشت رو به جونم مینداخت. تحت هیچ شرایطی راضی نمیشدم به خونه اون مرد برم. اون روز سوار ماشین که شدیم و کمی از خونه آقا سهیل فاصله گرفتیم، دیگه دلم طاقت نیاورد و رو به افسانه خانم گفتم ببخشید خانم جان، میخواستم در مورد پیشنهاد برادرتون باهاتون صحبت کنم. افسانه خانم که به سمتم برگشت، کل جسارتمو جمع کردم و با صدای لرزونی گفتم من نمیخوام به خونه برادرتون برم. برادر شما خیلی مرد محترمین، اما من به دانیال عادت کردم. به شما و خونتون عادت کردم. جدا از همه اینا من باردارم و از حقیقت زندگیم جز شما کسی خبر نداره. دلم نمیخواد با این شرایط به خونه یه مرد مجرد برم. یعنی معذب میشم. افسانه خانم دست روی دستم گذاشت. میدونم عزیزم. چرا فکر کردی قرار من تو رو بفرستم به خونه برادرم؟ من چون شرایط تو رو میدونم دست رد به سینه‌اش زدم. وگرنه مگه میشد برادرم از من چیزی بخواد و بهش بگم نه؟ با خوشحالی گفتم یعنی منو نمیفرستید اونجا؟ افسانه خانم با حیرت گفت البته که تو رو نمیفرستم فریما. تو یه زن آزاد و مستقلی، تحصیل کرده‌ای، اختیار زندگی دست خودته. من چطور میتونم تو رو وادار کنم به زندگی که هیچ میلی بهش نداری؟ با خوشحالی ازش تشکر کردم و دیگه حرفی در اون مورد نزدم و خیالم راحت شده بود که افسانه خانم هرگز راضی نمیشه من به خونه برادرش برم. دی ماه به نیمه رسیده بود و ستاره خوشحال بود از اینکه تونسته بود نظر مثبت طاهره خانم رو جلب کنه و تو خونش موندگار بشه. منم بعد از مدتی تونسته بودم با آزار اذیت‌های دانیال عادت کنم. دیگه کمتر با دیدن خرابکاری‌ها شگفت زده می‌شدم، چون هر لحظه منتظر یه خرابکاری از جانبش بودم. توی اون مدت هم افسانه خانم مدام به برادرش و بچه‌هاش سر می‌زد. اما من دیگه پامو تو اون خونه نذاشته بودم و خوشحال بودم که افسانه خانم منو مجبور به رفتن نکرده بود. یادم اواخر دی ماه بود. ستاره خبر آورده بود که طاهره خانم داره ساک می‌بنده تا واسه دیدن پسراش به امریکا بره. منم کم کم شکمم داشت بالا میومد و به خاطر قد کوتاهم خیلی زود حاملگیم داشت مشخص میشد. دلم میخواست زودتر اون بچه به دنیا بیاد. افسانه خانم میگفت بچه دختره و من حس میکردم قرار صاحب یه پسر بشم. اون روز سرم گرم مشق گفتم به دانیال بود که در اتاق باز شد. و افسانه خانم سرکی تو اتاق کشید و گفت یه زحمتی میتونی بکشی فریما؟ به احترامش از جا بلند شدم. زینب زمستونا پا دردش شروع میشه، کمتر میتونه بیاد بالا. اتاق ما هم به شدت به هم ریخته و کثیفه. یه لطفی کن کارت که تموم شد به اتاق یه سر و سامونی بده. چشمی گفتم و 1 ساعت بعد وقتی کارای دانیال تموم شد رفتم به سمت اتاقشون. البته قبلش از خواب بودن دانیال خیالم راحت شده بود، چون معمولاً اون ساعت از روز عادت داشت بخوابه. این اولین باری بود که میخواستم وارد اتاقشون بشم. تا اون روز حتی در اتاقشون هم نرفته بودم. فقط از تو حیاط تراس بزرگش رو دیده بودم. وارد اتاق که شدم بعد از عبور از راهروی کوتاهی اتاق بزرگی جلوم نمایان شد. کاغذ دیواری زرشکی رنگ اتاق باعث شده بود که اتاق تیره به نظر بیاد و تاریک. اما حتی کاغذ دیواری تیره هم نتونسته بود اون اتاق بزرگ و کوچیک جلوه بده. با حسرت نگاهی به اتاقشون انداختم. تخت 2 نفره بزرگی وسط اتاق بود و رو تشکی زرشکی رنگی روی تخت. 2 تا آباژور طلایی 2 طرف تخت بود و مجسمه زن نیمه برهنه‌ای هم گوشه اتاق بود. چند دست لباس مردونه و زنونه به شکل نامرتبی روی تخت بود و کلی کیف و کفشم روی زمین پخش شده بود. با حسرت چشم گرفتم از وسایل اتاق و مشغول جمع کردن و مرتب کردن کمد چوبی گوشه اتاق شدم. حین کار کشویی رو باز کردم و متوجه جواهرات خیلی زیبایی شدم. یه گردنبند طلایی با نگیرانی زمرد. با دیدنش چشمام برقی زد و با ذوق گردنبند رو به گردنم بستم. و از تو آینه خیره شدم به خودم. چقدر بهم میومد. داشتم واسه خودم رویا بافی می‌کردم که با صدای خشک زینب خانم جیغی کشیدم و از جا پریدم. چه غلطی می‌کنی؟
کی بهت اجازه داده دست به جواهرات خانم بزنی؟ دست باچه سری قفل گردنبند رو باز کردم و با چشمای خیس از اشک گذاشتمش تو کشو. اصلا دلم نمیخواست زینب منو تو اون وضعیت ببینه. و تون آخرین کفشو تو کمد جا دادم و گفتم خانم، افسانه خانم خودش گفت یا اتاقشو تمیز کنم. زینب پوزخندی زد. لابد خودشم بهت گفت جواهراتشو برداری و استفاده کنی. هان. ترسیده گفتم من فقط خواستم یکم روی گردنم بندازم و ببینمش. همین. زینب با قدمای بلند به سمتم اومد. بهش نمی اومد پا درد داشته باشه. چنگی به لباسم زد و منو به سمت در اتاق هل داد و با خشم گفت گم شو برو بیرون. دیگه نبینم تو اتاق خانم آقا پا بذاری. چیه؟ نکنه میخوای جای منو بگیری؟ بیرون. با گریه از اتاق بیرون زدم. کار اشتباهی کرده بودم. اجازه نداشتم به وسایل شخصی افسانه خانم دست بزنم. حتی واسه یه لحظه. آخه افسانه خانم کم در حقم خوبی نکرده بود. چطور تونسته بودم به خودم اجازه بدم به وسایل شخصیش دست بزنم؟ عذاب وجدان لحظه‌ای رهام نمی‌کرد و به زینب حق می‌دادم با تندی باهم رفتار کنه. برای اینکه فکر و خیال دست از سرم برداره راهی حیاط شدم و خودمو مشغول جارو کردن حیاط کردم. بعد از اون اتفاق چند باری اومدم ماجرای اون روز رو به افسانه خانم بگم و ازش معذرت خواهی کنم. اما هر بار پشیمون می‌شدم و با خودم میگفتم حالا که زینب چیزی نگفته بهتره منم ساکت بمونم و حرفی در مورد اون اتفاق نزنم. مدتی از اون ماجرا گذشته بود و بهمن ماه از راه رسیده بود. هوا به شدت سرد بود و کمتر میشد از ساختمون خارج شد. مدتی بود دکه بینی داشتم و افسانه خانم بهم استراحت مطلق داده بود و تاکید کرده بود پله ها رو بالا پایین نکنم. به زینبم سپرده بود تا هوامو داشته باشه و غذا رو برام بالا بیاره. اما زینب هر وقت چشم افسانه خانمو دور میدید مدام طعنه و کنایه میزد بهم. میگفت خوب اومدی اینجا واسه کار کردن. معلوم نیست چی به خورده خانم دادی و خامش کردی که این ملکه ها بشینی و من پیرزن جلو خم و راست بشم. حقیقتش خودم هم از شرایط موجود راضی نبودم. اصلا دلم نمیخواست بار اضافه رو دوش کسی باشم. اما ترس از دست دادن بچه‌م باعث شده بود به شدت محتاط باشم. یادم اون روز برف سنگینی باریده بود. هوا به شدت خشک و سرد بود و تمام دستام ترک برداشته بود. از کرمی که افسانه خانم بهم داده بود کمی به دستام زدم. آهسته از اتاقم بیرون زدم. گشت تو نشیمن زدم و وقتی دیدم کسی بالا نیست، آهسته به سمت اتاق افسانه خانم رفتم. می‌خواستم برم تو تراس و کمی هوا بخورم. نیم ساعتی تو تراس ایستادم و بعد از ترس اینکه کسی منو تو اون اتاق ببینه، با عجله به سمت اتاق خودم رفتم. اما وارد که شدم، حس کردم کسی قبل از من توی اون اتاق بوده. آخه لباسی که آویزون بود زمین افتاده بود. اومدم برم لباسو بذارم سر جاش که دردی زیر دلم پیچید و منم بی‌حوصله سر جام دراز کشیدم و خوابیدم. تو خواب و بیداری بودم که صدای افسانه خانم به گوشم رسید که داشت با صدای بلند زینب و صدا میزد. هراسون از جام بلند شدم و به سمت در اتاق رفتم و درو باز کردم. درست لحظه‌ای که درو باز کردم چشمم به زینب افتاد که سراسیمه وارد راهروی اتاق افسانه خانم شد. از سر کنجکاوی دنبالش رفتم. صدای کلافه افسانه خانم به گوشم رسید. زینب، آخرین بار کی اتاق منو تمیز کردی؟ دیروز خانم جان، خودتون بودی دیگه. افسانه خانم با صدای آرومی گفت دیشب خودم گذاشتمش سر جاش. مطمئنم. چی رو خانم جان؟ چی شده؟ گردنبند زمردم نیست زینب. خودم دیشب گذاشتمش تو کشو. اما الان نیست. ترس بدی به جونم افتاد. اگه زینب میگفت من اون گردنبندو یه بار انداختم گردنم، شاید افسانه خانم بهم شک میکرد. اما سعی کردم خودم آروم کنم و با خودم گفتم تو که کاری نکردی فریما. پس دلیلی واسه ترسیدن وجود نداره. اما بعد از سکوتی کوتاه زینب خانم بریده گفت خانم جان، من باید یه چیزی رو بهتون بگم. یعنی باید زودتر از اینا میگفتم. اشتباه کردم. ضربان قلبم بالا رفت و سیر دلم درد گرفت. برای لحظه‌ای تصویر لباس افتاده روی زمین اتاقم اومد تو ذهنم. اما تو اومدم حلاجی کنم و بفهمم چی شده. زینب خانم شروع کرد به گفتن چیزی که نباید میگفت. چند روز قبل که به این دختر فریما گفته بودید اتاقتون رو مرتب کنه، من اومدم بالا. دیدم این دختره گردنبندو انداخته گردنشو جلوی آینه داره خودشو نگاه میکنه و میخنده. منم رفتم دعواش کردم. اما دیدید که چقدر زبونش درازه. گفت از خانم اجازه گرفتم. منم رو همین حساب به شما چیزی نگفتم. تمام بدنم یخ کرده بود. میدونستم با این حرفا یه طوفان به پا میشه. با عجله به سمت اتاقم رفتم. باید اتاقو میگشتم. حسی بهم میگفت زینب داره واسم پاپوش درست میکنه. سری وارد اتاق شدم و در رو بستم. چند تا نفس عمیق کشیدم تا به ترس و وحشتم غلبه کنم. چیزی عین ماهی تو شکمم حرکت میکرد و اضطراب و نگرانیمو بیشتر میکرد. نمیدونستم باید از کجا شروع کنم.
واسه همینم با عجله به سمت کیف دستیم رفتم. بازش کردم و کف اتاق خالیش کردم. اما هیچی توش نبود. یهو به یاد ساکم افتادم. در کمد باز کردم و با عجله ساکو ازش کشیدم بیرون. اونم کف اتاق خالی کردم. از بین لباسام جعبه چوبی یادگاری حمیدرضا پایین افتاد. توش گردنبند مهریه‌ام بود و انگشتر و دستبندی که حمیدرضا بهم هدیه داده بود. جعبه رو گذاشتم گوشه یا با دقت بین لباسامو گشتم. و وقتی دیدم هیچی بین لباسام نیست تون مرتبشون کردم. اما خواستم جعبه رو بذارم سر جاش که به فکرم رسید اونو هم باز کنم. جعبه رو که باز کردم با دیدن گردنبند زمرد افسانه خانم حس کردم جون از تنم رفت. صدای نفسام به گوش خودم میرسید و از ترس نمیتونستم تکون بخورم. گردنبندو بالا گرفتم و نگاش کردم. خودش بود. ولی چطور سر از ساک من در آورده بود؟ من باید چی کار میکردم؟ افسانه خانم چطور باور میکرد که من بیگناهم؟ گردنبندمو تو مشت گرفتم و خواستم از جا بلند شم که در اتاق باز شد و چشمم به افسانه خانم میافتاد که با اخمای در هم جلوی در بود. ناخواسته دستمو پشتم قایم کردم. لرز داشتم و کل بدنم عرق کرده بود. با وحشت به زینب که پشت افسانه خانم ایستاده بود و با غرور نگاه میکرد نگاه کردم. چطور میتونست همچین کاری بکنه؟ من که کاری به کارش نداشتم. افسانه خانم قدمی به داخل اتاق برداشت. از شدت ترس و شرم دلم میخواست زمین دهن باز کنه و من برم توش. لب گزیدم و خواستم حرفی بزنم. اما به جاش اشک نشست روی صورتم و نتونستم حتی کلمه‌ای حرف بزنم. افسانه خانم سمسمه کرد. چرا دستت پشتته؟ دستتو بیار جلو ببینم.